نامبر وان کبابای دنیا رو درست کردیم براتون. دندی کبابی کرمانشاهی رو باید توی کرمانشاه از یه شف کرمانشاهی یاد بگیرین که بدونین طعم و مزهش چیه لامصب. این سس رو هیچ کس تو کرمانشاه بلد نیست درست کنه، چون که مخصوص خودمه و تا حالا آموزشش رو هیچ جا نذاشته بودم، ولی به خاطر سارا میذارم داخل کانالش، برین حالش رو ببرید. سلام، دوباره برگشتیم خدمت شما با آموزش یک کباب درجه یک و اصیل کرمانشاهی، دنده کباب کرمانشاهی که ترکیب خیلی فوق‌العاده داره، از راسته و قلبه‌گاه گوسفندی درست میشه و به جرئت میگم از خوشمزه ترین کباب های دنیا. برای درست کردن این کباب اصلا به چرخ گوش و جوش شیرین نیاز نداریم. راسته گوسفندی و قلبه‌گاه رو ما به تیک‌های کوچیک و بعد ساتوری میکنیم. بعد از اینکه گوش رو به تیک‌های کوچیک‌تر تبدیل کردیم، حالا نوبت ساتوری کردنشونه. خب بعد از اینکه به این مرحله رسیدیم، نوبت پیازه. پیازمون رو اضافه می‌کنیم. دوباره ساتوری می‌کنیم. خب دیگه الان نوبت اضافه کردن ادویه هاست. فلفل سفید، سیاه هم میتونین استفاده کنیم، پول بیبر، نمک. خب حالا زعفران و بازم ساتوری می‌کنیم. مقدار مواد هم داخل توضیحات براتون می‌نویسم. اگه چرخ گوش هم داشته باشین داخل منزل، میتونین از دنده نخودی استفاده کنیم و درشت چرخش کنیم. ولی این دیگه سبک سنتی و قدیمی دنده کباب کرمانشاهی دقیقاً همین جوریه. بافت گوشمون که این شکلی شد، میریم برای گرفتن سیخ دنده کبابمون. سیخ گرفتن دنده کباب ما به استخون دنده گوسفندی احتیاج داریم که به این شکل استفاده میشه. خب برای سیخ گرفتن گوشت بالاشو اصلا نباید گرفت که سیخ بین اونا رد بشه. خب الان برای اینکه گوشت به دستمون نچسبه و به کف تخت کارم نچسبه، تخت کار رو خیس میکنیم و به این صورت گوشت رو میزنیم روی استخونا. حالا نوبت سیخ ها رو به این حالت می‌ذاریم زیر دنده، کاملا از زیر گوشت رد میشه و از وسطش نیست. حالا نوبت سس دنده کبابه. این سس رو هیچ کس تو کرمانشاه بلد نیست درست کنه، چون که مخصوص خودمه و تا حالا آموزشش رو هیچ جا نذاشته بودم، ولی به خاطر سارا میذارم داخل کانالش، برین حالش رو ببرید. برای درست کردن این سس به هیچ عنوان از رب استفاده نمی‌کنم، به خاطر همین گوجه رو گذاشتم اینجا که کبابی شه و از خود این گوجه سس رو درست کنم براتون. خب حالا بریم برای پوست گرفتن این گوجه‌های کبابیمون.
داخل. کاملا پوستش رو جدا میکنیم برای درست کردن سسمون. بعد از پوست گرفتنشون حالا نوبت ساتوری کردن. کاملا باید ساتوری بشه و گوشتی نباشه. سس دندی کباب اصولا تو کرمانشاه با رب گوجه درست میشه، ولی تمام این مراحل میتونن انجام بدیم به جای گوجه از رب استفاده کنیم. بعد گیاهی خاص خودشون. بعد از اینکه گوجه ها به این حالت در اومدن بیا دقیقاً اینجوری. بعد از اینکه گوجه ها به این حالت در اومده میری سراغ پیازه. پیازامون رو به صورت نگینی خیلی ریز بعد خیلی ریز بشه پیازامون. ما به خاطر اینکه اینجا رنده نداشتیم ساتوری که میشه رنده هم استفاده کنیم. حالا فلفل دلمه‌ای، دقیقا فلفل دلمه‌ای هم به همین شکل هسته هاشو استفاده نمی کنیم. این هم میشه رنده کرد. خب حالا میریم برای درست کردن سسش. بیا بریم. این مایتابه کاملا داغ شه. بعد از اینکه مایتابمون داغ شد بهش کره اضافه میکنیم. خب بعد از اینکه کره داغ شد اول فلفل دلمه‌ای و پیاز رو اضافه میکنیم. بعد از اینکه پیاز طلایی شد نوبت اضافه کردن گوجه است. خب الان از ریحان استفاده میکنم برای خوش عطر شدن سسمون. ریحانه رو باید خیلی قشنگ و ریز ساتوری کنیم. بعد از ساتوری کردنش میریم که سسمون اضافه کنیم. رنگ سس رو ببین. اینجای کار هیچ ادویه‌ای نخورده. برای اینکه ادویه عطر خودش رو از دست نده ما همیشه چند دقیقه آخر به سس ها و خورشامون اضافه میکنیم ادویه ها رو. یه اشتباهیه که اکثرا به محض اینکه پیازا رو اضافه میکنن ادویه ها رو میزنن، تمام خواص و عطرش رو از دست میده. نوبت اضافه کردن ادویه هاست. پول بیبر، فلفل سفید، نمک دریایی و اگه نمک دریایی نداشتی میتونید از نمک عادی هم استفاده کنید. یک کوچولو زنجبیل، زعفران، الان میریم برای اضافه کردن لیموی تازه. الان دیگه سسمون آماده است. ای کاش عطر این سس الان حس میکردیم شما. خب میریم که دندمون رو کباب کنیم. برای کباب کردنش باید کاملا بذاریم یه طرف دنده کباب شه و بعد بچرخونیم، وگرنه از کباب از سیخ میفته. وقتی یه طرف کباب درست شه آب کباب از این ور بیرون میزنه. اون موقع است که ما دیگه باید کبابمون رو برگردونیم. ما برای فیلم برداری این برنامه 2 روز تو این گرمای 180 درجه با برای سارا خانم اومدیم داریم فیلم میگیریم. تازه شانس آوردیم خورشید پشتش به ماست. تا حالا میدونستی؟ خب بعد از اینکه یه طرف دنده کاملا کباب شد 2 تا سیخ میذاریم به این شکل. اینجوری برمیگردیم. بریم که این خوشمزه اصیل رو سرو کنیم. گرمش میکنیم الان.
نصف خوشمزگی کبابمون به این سسشه. کباب بدون ریحون که دیگه معنی نداره. اصل کاریش همینه. نامبر وان کبابای دنیا رو درست کردیم براتون. بریم برای تست این خوشمزه. تیکی کباب و بافت نرم رو ببین. ریحان و لیمو. میدونین که گوجه دوست ندارم. چطور شده؟ چجوره؟ عالیه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. پیج اینستا خودمم زیر همین پست تگ میکنم، اگه دوست داشتین داخل اینستاگرام آموزشای بنده رو دنبال کنین. یا حق.